سلام. امروز بلک فرایدیه. خرید کردی؟ غلط کردی خرید نکردی. گوشی تو بردار بزن تو سبد. ده بزن توش محکمتر لعنتی. میدونم حالا که زدی توش ضرر کردی ولی کمتر ضرر کردی. امروز بلک فرایدیه. من گوینده خبرم. آقا جان چیکار میکنی؟ بده به من. آقا جان چیکار میکنی؟ بده به من. آقا ولش کن، من اول برداشتم. آقا ولش کن، من اول برداشتم برادر. منم که ده. ولش کن، این منم که ده دیگه. ولش کن دیگه. قهط و کالا که نشده، فردا دوباره شارژ میشه. نکنید. این تخفیفا که واقعی نیست. این جنس تا دیروز ارزون بود. چی شد یهو؟ الان گرون کردن بعد تخفیف زدن به همون قیمت قبلی. من که عمرن هیچی نمیخرم. شما هم لطفا نخرین. تر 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 تر. مقادر ممقانی اصل دوشم تپه ایلغاز اوجاقی. بله خودم هستم. سفارشتون رسید. خود اپلیکیشن هم 4 تا چیز بهش اضافه کرد. از حسابتون برداشت کرد. آقا یعنی چی؟ تر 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 تر. چی خریدی؟ 99% تخفیف داشت. خب جنس تخفیفی خریدم عزیزم. درست جواب منو بده ببینم. میگم این چیه دیگه خریدی؟ بالابر صنعتی عزیزم. تخفیف خورده بود. بالابر صنعتی آخه؟ بالابر صنعتی میخوای چیکار؟ یکم عقلانی فکر کن. شاید یه روز خواستی یه چیزی از پنجره بکشی بالا. ما تو خونه هیچی نداریم بخوریم و تو رفتی اینو خریدی. حداقل 4 تا تخم مرغ بخریدی. تخم مرغ گرون بود عزیزم. تر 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 تر. دومی سفارشتون از 10 تا دیگه هم به زودی به دستتون میرسه. قادر کارتونی شو.